سلام بچه، چطور؟ خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدید. من لانچر هستم. اومدیم با یه ویدیوی بوم دیگه بچه. تو این ویدیو یه پنل رو براتون آوردم. پنل دیجکسوه، خیلی پنل گادیه بچه. این پنل 4 تا رمز داره، یعنی رمز 4 عددی. رمز رو داخل کلی ویدیو پراکنده عدد به عدد براتون میذارم که خودتون ببینین دیگه بچه. و این پنل ضد بنه، اصلا بنی نداره. و پنل رو داخل چنل تلگرام میذارم. چنل تلگرام داخل بیو و داخل کامنت ها پین شده و چیز خاصی نمونه. لایک، کامنت، سابسکرایب هم فراموش نشه. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. تو گیم باید یکم صدای بازی زیاد کنم بتونم بشنوم. بیا داداش، بیا از این ور کم میکنیم. عالی، همه چی عالی. بیا داداش، بیا داداش، بیا داداش. خالی، آخه خالی داداش. من برات پنل آوردم. بیا داداش، بیا. خب دیدین، نمیدونم زیر چند ثانیه، 5 ثانیه 6 ثانیه زدمش کاملا تضمینی بدون بن. آره دیگه. بیا داداش، بیا. نگو کمپ کردی. داداش آخه داخل قرنه، نمیدونم چیشی کم میکنم مگه. اوف واقعا اوف. پنل اینجوری دیده بودین تا حالا؟ خدایی میگم. خب بهش فقط گانای خوب بردار که داخل ویدیو خراب نشه. خوبه ولی خب گانه دیگه رو امپی هم بد نیست، ولی خب خوب نمیخوره داخل این پنل. بابا اسکی اسو هستم زیاد داداش. پشمام وست بود برای اولین بار. یه متکیدمون نشه. وای چه وستی زد. خیلی بد خالی میکنن اینا. داداش چرا نمیخوره؟ بیا چی بگیرم واقعا؟ این 500 میگیرم. عشق است. حالا دست به تیری کن. بیا داداش، بیا. کاری نرم. بیا داداش، بیا. حالا با این 500 دست به تیری کن. منتظرم. چرا رد میری قربونت برم؟ سبحان الله وست تو مت. به اینجور افراد به نظرتون باید چی گفت؟ یه فوش آبدار نمیخوام. چرا نمیخوری داداش؟ چرا نمیخوری؟ داره هرسم در میاد از این نوب. دارم میبازم. ای خدا، اگه امده بود اینجا گورت کنده بود داداش. خودت هم میدونی. بیا این دست باخت نمیدم. بیا یکی. نظر مت بزنه. کجایی داداش؟ صدا پا دارم میگیرم، فقط نمیدونم کجاست. دیدمش. بذار بکش بیام. اوف، این دنس خنده اینجا میچسبه. قبول داری؟
دو تا تیر 2 تا هد داداش. نواتونه بشی دیزرت بگیر خودت راحت. اسنایپ داداش، من الان اسنایپ UMP میزنم بداش. دیزرت هم گرفت. خوب است. اسنایپو میندازم. صورتی باشد داداش. برو خونتون داداش، قربونت برم. برو خونتون داداش، برو دیگه. با پنل اومده حاجی. نتم آخه. خب بچه ها، اینم از پنل. اگه دیدیم بازم خوب نخورد تو ویدیو، چون واسه گوشی منه، چون رکورد میکنم خیلی لگ میگیره. در صورت عادی هم لگ داره، ولی خب رکورد میگیرم خیلی لگ میگیره. و اینکه حرف و حدیث نمونه. لایک کامنت سابسکرایب فراموش. آقا جان جدت سابسکرایب کن. و اینکه بریم سراغ ویدیو، بریم سراغ آموزش بهتون یاد بدم. بچه‌ها اومدیم آموزشش رو بهتون بدیم. بچه داخل چنل تلگرام اون فایلی که دانلود کردین و الان باید بریم بخواد زداچیور بخش دانلودها تلگرام و دیجکسو رو استخراج کنین. حالا من استخراج کردم. اون موقع یه رمز 4 رقمی ازتون میخوام. تا الان 3 تا رمزشو گفتم، 3 تا عددشو گفتم. یه عدد دیگه مونده که داخل انتهای ویدیو، حالا ادامه ویدیو بهتون میگم. و اینکه یه فایل براتون باز میشه به نام دی. برنامه رو نصب میکنیم. من نصب دارم و برنامه یه رمز میخواد. رمزش هم این پایین زده. میزنیم باز کردن و بعد کروم ثبت میکنیم تا باز شه. اسم رمز الان براتون زوم میکنم خودتون ببینید. اسم رمز GG1. حالا میایم داخل برنامه ثبت میکنیم تا بالا. پسوردش هم GG1. یوزرنیمش چی بود؟ فوکوس. فوکوس ثبت کنم. اشتباه زدم. آره یه دونه عددش رو اشتباه زدم. خب لوگین رو میذاریم، ثبت میکنیم باز شه. خب تا الان که همه چی اوکی. بزنیم بیایم بیرون. خب تا الان که همه چی اوکی. اینو میزنیم ثبت. اینجا داشته باش. اینو میزنیم. باید اینجا بهش اجازه برنامه رو بدیم. میایم اینجا به برنامه اجازه رو میدیم. خب اینجا که زدیم یه آرم دیجکسو این بالا میاد و پنل رو ببین. پشمام. ایم لوک، ایم هد، ایم تریک، اوتو ایم و همش براتون باز میشه. کاملا ضد بنه. اینکه کارتون تمام شد خاموشش میکنید دیگه. حرف و حدیثی نمیمونه. لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه و عدد آخرش هم 8. فعلا بدرود.